اینکه اول کانال‌های انرژیمون رو باز کنیم، اول باید بدنمون رو فعال‌سازی کنیم. فعال‌سازی بدن به این شکله که اول باید نرمش کنیم. من برای باز کردن کانال‌های انرژی از این ورزش استفاده می‌کنم. برای فعال‌سازی چاکراهای دست از این ورزش استفاده می‌کنیم. کلاً ورزش برای باز کردن چاکراها و بیشتر شدن انرژی خیلی موثر. اول برای پیدا کردن انرژی دستامون رو گرم می‌کنیم. بعد از اینکه حدود 1 دقیقه دستامون رو گرم کردیم، شروع می‌کنیم به پیدا کردن انرژی با دستامون. اول با پوی کوچک شروع می‌کنیم. بعد که انرژی رو لای دستامون حس کردیم، بزرگترش می‌کنیم. یعنی یه پوی بزرگ درست می‌کنیم. انرژی داره بین دست‌ها احساس میشه. میتونید این پو اینقدر بزرگ باشه که حتی در لای دستاتون جابجا نشه. این به قدرت دستای شما بستگی داره که بعد از فعالسازی آلفا بیو انرژی در شما، این انرژی برای شما فعال میشه و میتونید به راحتی پوی انرژی رو درست کنید. بعد از اینکه قو رو پیدا کردید، میتونید این قو رو بذارید سرتون و برای خودتون این حلقه انرژی محافظتی بذارید و تا پا بیاد. این قو هنوزم تو دستمون، چون انرژیش خیلی زیاده، میکشیم و برای خودمون یک انرژی محافظتی میذاریم. حالا بعد از اینکه انرژی رو با دستمون پیدا کردیم، قو رو با دستمون ساختیم و برای خودمون انرژی محافظتی گذاشتیم، نوبه میرسه به درمان بیمار. بیمار رو چطور درمان میکنیم؟ اول باید کاری کنیم که بیمار متوجه انرژی بشه و برای این کار دست بیمار رو جلو میاریم و با دستش بازی میکنیم با انرژی. میبینید که بیمار انرژی رو حس میکنه و تکونایی در بدنش ایجاد میشه. حدود 1 دقیقه 30 ثانیه با انرژی رو دستا دستای بیمار با انرژی بازی میکنیم تا متوجه انرژی بشیم. بعد از اینکه متوجه انرژی شد، حالا ایستاده به بیمارمون انرژی. انرژی باعث تکون خوردنش میشه. ما فقط الان میخوایم انرژی رو پیدا کنیم. بعد میتونید روی صندلی باهاش کار میکنید. میتونید دور بشید، دورش بچرخید. حدود 10 دقیقه یا 5 دقیقه میتونید روی صندلی برای شروع برای بیمارتون کار کنید. پاکسازی چاکراها. حالا چجوری چاکراها رو تحریک کنیم که پاکسازی بشن؟ اول از جلوی بیمار
به صورت ضربدری بوده یا خود نشان برسید به صورت ضربدری از چاکراه بالای سر شروع میکنیم. از چاکراه تاج شروع میکنیم به صورت ضربدری و اینا رو پراکنده میکنیم. تاریکی ها رو یک چاکراه چشم سوم، دو چاکراه گلو، سه چهار چاکراه خورشیدی، پنج